آدم‌های عاقل اینجوری هستن. آدم عاقل میخوای یه خبر جالب بهش بگی، میگه که من خبر جالب نمیخوام، اگه مفیده برام بگو. وبگردی و ولگردی در اینترنت و شبکه‌های خبری برای سرگرم شدن به اخبار جذاب، این یکی از نشانه‌های بیعقلیه. آدم عاقل میدونه اگر خیلی دنبال خبرهای جالب باشه آدم نادانی بار میاد. روانشناسا میگن کسانی که تلویزیون زیاد نگاه میکنن، اینترنت و شبکه‌های اجتماعی زیاد نگاه میکنن، اینا بعد از یه مدتی خرفت میشن، یعنی خیلی چیزای واضح و دیگه نمیفهمن، قدرت تفکرشون رو از دست میدن. وقفوا اسماعهم علی العلم النافع لهم. آدم‌های عاقل اینجوری هستن که گوش خودشون رو وقف میکنن برای دانایی مفید.